میرسد. از دور بر یاد من شهری کوهستان میرسد. مادر در این حالت چه حال تو؟ هنوز اندر سر خرمن برای من نظر داری که میهویم به دیدارت نمیهویم. فدایت من ببخشا این زمستان هم برای تو چو فرزندان مردم در زی هزم نآوردم. کف گندم نآوردم. چی سازم مادر و حالا آن که در بازار شهر ما کتاب شعر شاعر را اگر گیرند بهر پیسته پیچانی است. ترازوهای اینجا لایق بار محبت نیست. من هم تا هنوز آن سرکش دریا دلت هستم که بار نقد جانم را به این سودا نخواهم داد. تمنای بلندم را به پستی ها نخواهم داد. مادر جان، این زمستان هم برای تو کتاب شعر خواهم برد. سحرگاهان که بلبل در نوا شد، گل از شادی شکفتا غنچه وا شد. شما ای بلبلان باغ مکتب، سحرگاهان نباید خوف در شب. سحرگاهان گلستان دبستان، تراوت بخش باشد چون گلستان. چرا از این گلستان گل نچیدید؟ چرا در کنج بیکاری نشینید؟ بیایید ای رفیقان درس خوانیم، به بیکاری و نادانی نمانیم. به عالم هر کسی بیکار گردد، به چشم اهل عالم خار گردد. تاجیکستان تاجیکستان، هر کجای رفتم از آغوش تو، دامنم را من تکیدم ره به ره در هر قدم. گردی خاک از زمینت کم نگردد. هر کجای آب دیدم قطره خوردم اگر، من گرفتم قطره در چشم تا به دریایت فشانم. آبی دریایت شود یک قطره بسیار. پا به هر خاک نهادم، گردی خاک را گرفتم در سر مژگان تا به صحرایت فشانم. خاک صحرایت شود یک ذره بسیار. هر کجای سنگ دیدم دست بردم بر سرش چون بر فرزند خویش. گفتم این را از بدخشان کنده اند، طفل شیرخوار مرا از بند پستان کنده اند. تاجیکستان تاجیکستان، میکنم شکر کم و بسیار تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزار تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است. با خس و خورت برابر زندگی کردن بس است. صلح و وحدت افتخار ملت صاحب دلم، وصف آنها را نماید ریشه جان و دلم. در میان قوم ها پیوستگی ما را از آن، دهر بین ماید ستایش مردمی برنادلم. امروز جوانی ظریف و هنرآموز، آشفته و دل داده هنگامه نوروز. دمساز تو ای نرگس، همراز تو ای نرگس، از عشق شرر ریزی بر پیمانه عاشق. آباد شود خانه ویرانه عاشق. دمساز تو ای نرگس، همراز تو ای نرگس. هر شبات خواب میبینم که حریر سیمگون سها ببر، از میان سیبزاری شکفته میگذری. ای دوست بیا، محفل شادانه همینجاست. ساقی و می و مطرب پیمانه همینجاست. با ما زیبلندی مقامت سخنگویی، کاهنگ مقام دم شادانه همینجاست. باغ است پر از بلبل و باغ است پر از گل، از بلبل و گل قصه و افسانه همینجاست. ای چرخ فلک چرخ مزن چون هنرت نیست، رقصیدن و چرخیدن مستانه همینجاست.
دردانه شناسان جهان را برسانید. دردانه نجویند که دردانه همینجاست. مادرم میگفت دایم وقتی خواب کن، البته با پهلوی راست. آن همه کاری که نیت میکنی سر بکن با قوا و بازوی راست. نان را دایم به دستی راست گیر، پوش اول آستینی راست را. گر ببندی عهد دستی راست ده، دستی چپ نه خیر دارد نه بقا. خورد بودم بی خبر بودم هنوز، فرق بین دستی چپ یا راست چیست؟ خواب کردم سیر بودم مدعا در دستی چپ یا راست نیست. بعد فهمیدم مرادی مادرم زی نصیحت هاش دیگر بوده است. با چنین پند و نصیحت ها به من راستی را تربیت بیموده است. دیگر دلم برای خودش گریه می کند، بر دردی بیدوای خودش گریه می کند. این موی سفید پیر که تنها ترین کس است، بر حال گریه های خودش گریه می کند. از سوری هیچ کس سخنی پیش او مگو، بیچاره در عزای خودش گریه می کند. بیمار از رسالتی پایان نیافته، از دردی بیدوای خودش گریه می کند. چندی برای مردم عالم گریست بس، دیگر دلم برای خودش گریه می کند. نم نمی باران چو یادت کرد یادت می کنم، برگ گل چون بوی تو آورد یادت می کنم. درد عشقت مرد بود و قسمتت نامرد بود، من به قصد قسمت نامرد یادت می کنم. عشق تو در صورت اشعار دلدارلودی من، مصرع گر بر دلم پرورد یادت می کنم. من اگر نازک پسندم از نزاکت های توست، بر سری گل چون نشیند گرد یادت می کنم. گرمی و سردی دنیا را ز عشق دیده ام، زیر این گردون گرم و سرد یادت می کنم. هر کجای هم باشی دور از من نیستی، با علم با داغ دل با درد یادت می کنم. بیا بیا ای هموطن، تا جان فدای این وطن باشیم. با جان آماده و امر و نیدوی این وطن باشیم. کنارش گرم و رهبت بخش چون دامنی مادرها، همه فرزندهای با وفای این وطن باشیم. گرفته دستی هم از یک گریبان سر برون آریم. وطن از ماست، وطن از ماست، ما نیز از برای این وطن باشیم. خدا ناکرده گر بود خزان می وزد سویش، مددگار و شفا بخش و دوای این وطن باشیم. اگر داروی و ناداریم لیک ما وطن داریم. فدای این وطن، فدای این وطن، شاه و گدای این وطن باشیم. بیا بیا ای هموطن، تا جان فدای این وطن باشیم. همه فرزندهای با وفای این وطن باشیم. در داکی شکوه و قامتی مه بیرود، نیروی تنی سلامتی مه بیرود. از تلخی زندگانی روزه به عالم، جان از تنی پر ممالتی مه بیرود. میبین دلی زور و چشم گریونی مرا، رحم آر گداز و سوز و افغانی مرا. این رفتن و نامدنش کشت مرا، از خود خبر ندادنش کشت مرا. گفتم که به آمد از جان بخشم، افسوس که دیر آمدنش کشت مرا. عینی همه زوج فردی عالم دیدیم، مجموع و دوای و دردی عالم دیدیم. کم ساخ به ما جز آهی سرد و دم گرم، بسیار ز گرم و سردی عالم دیدیم. مانند لباس دوستان کهنه شوند، امروز قرین پگاه بیگانه شوند. محتاج شوند اگر به تو محتاجند، محتاج شوی دوست شوند یا نشوند. به دیدن نقش روی تو، به گوش گفتگوی تو، هنوز از دماغ من نرفته است بوی تو. به جای دور می رود دلم همیشه سوی تو، شدم کلون و آمدم کنون به جستجوی تو. برادرم برادری به جان و دل برابرم، زمین اوکراین را زی سر و بر قدم زدم. به هر دیار در زدم، به هر مزار دم زدم. ز لولهوی مرمرین به حرص جستنام تو، بکافتم نیافتم نشانی نو عیون تو.
خانه امید دنیا کشورم، کشوری پهناور و بختاورم. ز این سعادت سر به گردون ها برم، حافظی آزادی و بحر و برم. می سرایم صلح را در سوز صلح، تا شود دنیا پر از آواز صلح. صلح چون خورشید تابان هر سحر، می شود از کشور من جمله‌گر. جمله عالم را دهد او زیب و فر، نور پاشد بر سر نوع بشر. می سرایم صلح را در سوز صلح، تا شود دنیا پر از آواز صلح. عمر اگر وفا کند عشق تو را بغل کنم، و آن بغل تو را که شب بغل کنم. گرچه زنی به جان من نیش فراق جان گداز، هر نفس وصال را رشک ماهی عسل کنم. گر عسلش نمی دهد غنچه نو شکفتد، به عسلی ای ماه خود را در لب تو مثل کنم. جوانی را فدا کردم دیارم تا جوان باشد. گذشتم بارها از جان که جانش در امان باشد. چو از هر جانب سوی وطن بادی خزان آمد، بهارم را سپر کردم که ایمن از خزان باشد. من از این سرزمین تیر و کمان را دور بنمودم، که اندر آسمانش پرجلا تیر و کمان باشد. قسم با شیر مادر خورده ام در نزد خلق خویش، که بخت و راه عمرش همچو شیر مادران باشد. دل و روی کشادم را به دنیا پیشکش کردم، که ملک کوچکم در چشم دنیا بیکران باشد. به منبرهای بالای جهان بردم زبانم را، که خلق خوش زبانم با جهان همزبان باشد. بسا خاری کشیده غنچه امید پروردم، که خاری را نبیند این دیار و گلفشان باشد. مرا هر بار پیغامی است از گل کردن دلها، مرا هر مزرعه سبزی ز سرسبزی نشان باشد. بود نان ریزه و نانی وطن بالای چشمانم، دلم هم راز پیرانی انیسی طفلکان باشد. کنم تاج سری دنیا دلارا تاجیکستان را، ز تخت و تاج این دنیا همینم آرمان باشد. بلند از مسند دارا کتاب است، بله بالا ز هر بالا کتاب است. جهان را می توان با علم بگرفت، پر از حکمت پر از معنا کتاب است. برومند است و هوشمند است و دانا، کسی در عمر و کارش با کتاب است. ز تاریکی به سوی روشنی ها چراغ رهنما تنها کتاب است. دهد بر تو هر آنچه تو بخواهی، بلند از مسند دارا کتاب است. تاجیکستان سری هر سنگ تو بر من وطن است، بری هر بوته خار تو برایم چمن است. ذره نیکم اگر درس تو از بر کردم، ذره خوبم اگر حسن تو میراث من است. ساران تو از نقره و طلاست بلند، تو بلندی ز بلندی وفای پسران. سر هر صخره که کلبه سنگی است بجای، همراه مهر تو عالم همه گنجد در آن.